پیل اندر خانه تاریک بود، عرضه را آورده بودندش هنود. از برای دیدنش مردم بسی، اندران ظلمت همی شد هر کسی. دیدنش با چشم چون ممکن نبود، اندران تاریکیش کف می پسود. آن یکی را کف بر خرطوم افتاد، گفت شکل ناودان است این نهاد. آن یکی را دست بر گوشش رسید، آن برو چون بادبیزن شد پدید. آن یکی را کف چو بر پایش بسود، پیش خود گفت شکل پیل دیدم چون عمود. آن یکی را بر پشت او بنهاد دست، گفت این پیل خود چون تختی بوده است. همچنین هر یک به جزوی که رسید، فهم آن می کرد هر جا می شنید. از نظرگه گفتشان شد مختلف، آن یکی دالش لقب داد این الف. این مجسمه ای که اینجا هست و شعری که من خوندم یکی از حکایات مولانا هست در رابطه با افرادی که توی یک اتاق تاریک میرن و فیلی رو لمس میکنن و بر مبنای اون قسمتی رو که اون فیل رو لمس کردن تصورشون رو از فیل میگن. این مجسمه که ساخته شده البته اشاره نشده به اینکه این روایت از مولانا گرفتن. مجسمه ساز اینجوری که من خوندم مدعی بوده که این بر مبنای یکی از افسانه های هندی هست و ممکن هم هست باشه. جایی که ما هستیم باغ نابینایان هست در شهر بن که این مجسمه اونجا قرار گرفته و یک کار نسبتاً بد هست از نظر مجسمه سازی. من چند روز پیش با یکی از دوستان مجسمه سازم اینجا بودم، اونم میگفت که خیلی بهتر از اینا میشد این رو کار کرد. یه نگاهی به کار میندازیم. کار آبنما هست ولی یک آبنمای خشکه. جزئیاتی که داره یعنی فواره و راه و اینجور چیزا رو داره که کار نمیکنه ولی نشونهاش هست. پایه مجسمه از تکه سنگ هست که به صورت آجری با سیمان کار شده. این مجسمه طوری کار شده که ظاهرا افراد نابینا بخوان اون رو لمس کنن و اون فرم رو بگیرن. یکی از ایرادایی که این کار داره خیلی بد فیگورا رو کار کرده، نه فرمیه که بخواد بازی حجم رو داشته باشه و نه اینکه رعایت کرده فیگوراتیو رو. یعنی این دست ها عین چه میدونم به قول دوره دانشجویی میگفتیم کالباس به اینا کار شده و اگر ما چشمامون رو ببندیم و اینو لمس کنیم اصلا فیگور انسان رو حس نمی کنیم. لااقل این استخونای کتف رو میذاشت، ماهیچه ها رو میذاشت، این فرم لگن رو کار میکرد که بتونن این رو حس کنن و این رو خیلی بد کار کردن. دوست من که چند روز پیش بود میگفت چرا همه بهتر بود هر کدوم از این فیگورا رو با یک بافت کار میکردن یا توی این مجسمه چند بافت مختلف رو به کار میبرن. با یکی از پروفسورای پزشکی در متخصص نابینایان که صحبت کردیم میگفت که افراد نابینا 5 بافت رو بیشتر نمیتونن تشخیص بدن توی حجم و ولی اگر بافتای مختلف رو کار میکرد توی این کار شاید بهتر بود. فیگور فیله بد نیست، یه خورده به سمت طنز یا سعی کرده کاریکاتوری کار کنه اینها رو کار کرده. سوال دومی که دوست من داشت چرا اینها همه بیمو هستن که من فکر میکنم این اشاره داره به اون راهب‌های بودایی که موهای سرشون رو میزدن، چون که این داستان در فرهنگ چینی هم هست
و ضرب المثلی دارن یا اصطلاحی دارن، میگن تو مثل یه آدمی هستی که توی اتاق تاریک داره یه فیل رو لمس میکنه، یعنی کل قضیه رو نمیبینی. نشانه هایی داره که این باز این لباس راهب ها هست. در رابطه با فرم فیل باز یه خورده بهتر کار کرده، یعنی حجم هایی که اومده روی این کاسه سر فیل کار کرده، اون حدقه چشمش، آجش و فیلش اومده، خرطومش رو اومده کار کرده. باز اگر چشمی بسته باشه میشه حس کرد، ولی واقعا یه خورده من احساس میکنم یه خورده بیننده یا مخاطب رو دست کم گرفته اون آرتیست، که حالا اونا که حالیشون نیست، من برداشت شخصی منه، این یه خورده بهم برخورد یه همچین کاری رو مثلا به عنوان یک مجسمه ساختن که من مخاطبش باشم. خب این گوش خیلی وضعش خرابه، نباید به این شکل کار میکرد. توی فرما و ریتما رو تقریبا اون حالت زیگزاگ یا موج رو کار کرده، یعنی این فیگور میاد به این سر میرسه، دوباره میاد پایین، دوباره میره بالا، یه کارایی کرده. و این فرمی که از سر میاد، این حرکتی که از این پا داره به این فرد میرسه، چشم میاد اینجا و به این فیگور دوباره میاد پایین و این حرکت ها رو به وجود میاره توی این. یه چیز جالبترش هم فضای خالی بین فیگوراست که با نور و سایه بهتر کار میکنه. این کار دهه 80 میلادی، اینجا تاریخشون نزده که چه تاریخی این رو ساختن، ولی این کار رو در دهه 80 میلادی کار شده، زمانی که شهر بن پایتخت آلمان غربی بوده. شاید یک پیش زمینه یا بکراند سیاسی هم پشت قضیه بوده باشه. از این ور دوباره یه چیز جالبی که توی این هست، توی حکایت مولوی اشاره‌ای به لمس دم نمیکنه تا اونجایی که من خوندم قضیه رو، ولی اینجا این دم هم داره لمس میکنه و این رو من ندیده بودم. دوباره فرم ها میان، دستی که میاد به بالا و دوباره منتهی میشه به این دو فیگور. یکی از جنبه های مثبت این کار، این دو فیگور در دو طرف مجسمه عین دو آج میان و منتهی میشن به بالای مجسمه، این به این شکل و بازی فرم ها و حرکت ها رو داره. اینجا اومده یه خورده بافت نسبتاً داده به این کار، ولی فقط همینجا ادامه ای نداده، بقیه جا هم کار نکرده که من اینو به عنوان ضعف کار میبینم، چون که اگر میخواد حتی نیمبند بافت رو بیاره و با این فرم ساختار با بافت بازی کنه، باید خیلی آگاهانه و با استادی انجام بشه، نه همینطوری بزنه هر جا شد هر جا نشد. شاید این مجسمه سفارش این کار خیلی عجله‌ای بوده، یعنی عمدتاً این پیش میاد برای مجسمه سازا که در یک مدت زمانی خیلی کم باید یک کاری رو آماده کنن، شاید به خاطر اون بوده. ولی از بابت بافت ها هم خوب کار نکرده، پاهای فیل رو اصلا به مفصلا اشاره نکرده و تنها اومده اینجا چند تا تکه رو گذاشته، یعنی ناخونشه، ولی اصلا این زنده بودن پا رو نشون نمیده این کار. و کار اصولا یک کار مرده هست، چیزی که ما همیشه توی مجسمه سازی باید برامون خیلی مهم باشه. ما حتی طبیعت بیجان هم اگر کار میکنیم باید اینقدر با فرم و ساختارا با ظرافت و دقت کار کنیم که زنده بودن کار رو بده. این کار خیلی مرده هست. توی کارهای جواهرسازی یک سری جزئیات حجم رو اینا بعد از ریختگری میان اون خراش ها رو روی کار میدن که کار زنده تر بشه. باز همین اصطلاح مرده بودن کار رو توی جواهرسازی هم دارن. کار خیلی کار جوندار و زنده ای نیست توی این قضیه.
یکی از چیزای جالب، عمدتا مجسمه هایی که آبنما هستن توی آلمان همشون بی آبن، همشون خشک شدن. متریال کار برنز هست، از برنز ریخته گری شده و اومدن این رو اکسیدش کردن که به اون رنگ سبز رو داره. خود اکسیده کردن کارم خیلی موفق نبوده، یا باید یه دست می شده که بعد وقتی این صیقل های برنز انجام میشه در اثر لمس کردن اون کنتراست رو داشته باشه، بهتر دیده بشه. حتی اون کار رو هم خوب انجام ندادن و من خیلی تعجب میکنم، چون که توی بن خیلی مجسمه های خوب و مجسمه سازی خوب داریم. اطراف بن حتی یه جایی هست به نام باغ مجسمه که متاسفانه نذاشتم من اونجا فیلم برداری کنم، مجوز میخواست و امیدوارم بتونم مجوزش رو به دست بیارم و انجام بدم. از دیگر ایرادات کار این پاهاشون هست. اگر میخوای فرمالیست کار کنی، حجم کار کنی به عنوان نشانه، خب باید درست انجامش بده. اگر میخوای کفش یا پا بسازی، کفش و پا بساز. اگه میخوای فرم بسازی، خب فرم بساز. این اصلا معلوم نیست چی هست. یه مثلث رو کار کرده، تلپی چسبونده، خیلی بزن در روی آناتومی که افتضاح وضعیت آناتومیش و هیچ چین لباسی نداره، هیچ فرمی نداره. شما روی این لمس کنین معلوم نیست، چشمتون رو ببندین اینو لمس کنین معلوم نیست چی هست و بازم تکلیف روشن نیست. به خاطر همین این کار خیلی به دل نمیشینه، ولی به دو دلیل من این کار رو معرفی کردم. یکی برای من جالب بود که این مربوط به حکایت مولوی تو شهر بن هست و ما همچین چیزایی رو متاسفانه تو ایران خیلی کم، خیلی به ندرت کار میکنن. یا حالا چیزایی هم که کار میکنن یه مترسک با دوتا خیار تو دستش اینجوری مثلا، خیلی جای کار داره این کار کردن روی این موضوعات و ادبیات ایران. میتونم بگم اصلا تصویرگری نشده و تصویر مجسمه راجع به ادبیات ایران میشه گفت هیچی کار نشده. مینیاتورایی داریم و اینا، ولی خیلی جای کار هست. امیدوارم آرتیستای مجسمه ساز رو این موضوع بیشتر کار کنن. این یک مسئله بود. یه مسئله دیگه هم این فرمی که کار شده بود، علیرغم همه این ایراداتی که داره، یک چیز جالب داره که در کل وقتی ما این کارا رو میبینیم، اون آزادی که به مجسمه ساز داده میشه هر جوری دلش میخواد کار کنه و این دو بخش برای من خیلی جالب بود که این مجسمه رو بهتون معرفی کنم. در کل از دور نگاه کنی کار بدی نیست، ولی از نزدیک این ایرادات رو داره. ممکنه فلسفه مجسمه ساز این بوده باشه، همونطوری که ما وقتی فیل و لمس اونا این جماعت توی تاریکی فیل و لمس میکردن نمیتونستن بفهمن این فیله، شاید اونم این ادعا رو داشته باشه که من اینو تعمدن نیومدم که وقتی لمس میکنن نفهمن این انسانه. و شاید من مطمئن نیستم، شاید اومده این یک همچین منظوری داشته. امیدوارم بتونم توی بن روی کارهای دیگه هم کار کنم و از دیدن این لذت ببرید. این مجسمه من جزئیاتشون هم خدمتتون عرض میکنم. تیل